افغانستان و جهان. کرزی: اگر مردم نخواهند عملیات قندهار در کار نیست. مردم جنوب: ما از بیم طالبان به اردوی ملی نمی پیوندیم. جنجال ناتمام فرمان تقنینی انتخابات در شورای ملی، اما کمیسیون انتخابات این قانون را اجرایی اعلام کرد. کنسولگری آمریکا در پشاور آماج حملات مسلحانه. دود غلیظ مانع روشن شدن خسارات شده است. دزدان دریایی نفتکش کوریایی را ربودند. 300 نیروی دریایی برای آزادی آن اعزام شدند. بسم الله الرحمن الرحیم و با سلام و وقت بخیر. امروز دوشنبه 16 حمل سال 1389 هجری خورشیدی که برابر است با 5 اپریل سال 2010 میلادی. با خبرهای ساعت 8 از نگاه خوش آمدید. مشروع خبرها. حامد کرزی اعلام کرده است در صورتی که مردم نخواهند عملیات نظامی در قندهار اجرا نخواهد شد. این در حالی است که فرماندهان ناتو از مدت‌ها پیش اعلام کرده بودند که عملیات گسترده‌ای را در این ولایت سازماندهی می‌کنند. پیشتر رئیس جمهور کرزی پس از ختم عملیات مشترک در مارجا تأکید کرد که عملیات بزرگتری در قندهار راه اندازی خواهد شد. آقای کرزی که شام گذشته در جمع صدها تن از باشندگان ولایات جنوب در قندهار سخن میکرد، گفته است که مردم افغانستان باید بدانند رهبرانشان دست نشانده نیستند. فرماندهان ناتو از مدت‌ها پیش گفته بودند که عملیات بزرگ را علیه مخالفان مسلح دولت در ولایت قندهار در جنوب کشور سازماندهی میکنند. عملیات مشترک در مارجا مقدمه عملیات قندهار عنوان شده بود. اکنون رئیس جمهور کرزی میگوید بدون همکاری و مشوره رهبران قبایلی عملیات نظامی در کار نخواهد بود. در رابطه با عملیات در قندهار یک بار دیگه به مردم صلاحیت داد، در حالی که قبلا چنین چیزی نبود و خارجی هر وقتی که میخواستن عملیات میکردن و آله میگه که اگر شما نخواهین عملیات صورت نمیگیره، که خود ازی در حقیقت تضاد است با استراتژی اوباما که قصدش این است که باید تابستان امسال به شدت جنگ باشه و طالبا سرکوب شه. آقای کرزی وعده داده است که پیش از آغاز عملیات نظامی در قندهار برای سرکوب طالبان در جنوب کشور با رهبران قبیله‌ای مشوره خواهد کرد. اما اگر این عملیات برخلاف آنچه آقای کرزی گفته است انجام شود، چه پیامدی به دنبال خواهد داشت؟ هر عملیاتی که بدون اجازه آقای کرزی در هر جایی میشه، آقای کرزی